این انتظار از پلیس با رسیدن به صحنه بازگردوندن امنیت و آرامشه، نه اینکه حضورش باعث ناامنی بشه. این تنها وقتی ممکنه که افسر توانایی ارزیابی درست موقعیت و حداقل ظن پلیسی رو داشته باشه، نه اینکه به سادگی آلت دست قرار بگیره و نتونه خاطی و بیگناه رو از هم تشخیص بده. افسر پلیس ما حتی لازم ندید که توضیحی از طرفین بخواد. بلافاصله در پی یافتن چاقویی که اصلا وجود نداشت به پرخاش دستبند زدن و دستگیر کردن مشغول شد. چنین رفتاری در برابر شاهدان عینی که در جریان واقعی هستند به اعتبار پلیس و اعتماد عمومی آسیب جدی میزنه. بگذاریم که خلافکار رو هم جری‌تر میکنه. افسر پلیس باید مظهر آرامش باشه، نه آتش خشم و به وجود آورنده تشنج. وقتی پلیس با عصبانیت وارد صحنه میشه و میکوشه که ضعف‌های خودش رو پشت خشونت پنهان کنه، اصل ماجرا به حاشیه کشیده میشه. در چنین شرایطی کوچکترین سوء تفاهم به بحران بدل میشه. با اقتدار به تهدید، پلیس نماد ترس و خشونت میشه. افسر مسلح در لباس خدمت باید آرامترین فرد در صحنه باشه. بدون کنترل خشم، اجرای قانون هم به بی‌عدالتی منجر میشه. کنترل خشم تنها یک مهارت نیست، مسئولیتی حرفه‌ای است، زیرا هر نگاه و هر حرکت پلیس میتونه زندگی یه شهروند را برای همیشه تحت تاثیر قرار بده. اعتماد به نفس پلیس پایه اجرای درست قوانینه. افسر مسلحی که اعتماد به نفس نداره هم برای خودش و هم برای جامعه خطرناکه. ناامنی درونی میتونه به رفتار خشن یا تصمیم‌های عجولانه و غلط منجر بشه. به نظر میومد که افسر پلیس ما بیشتر به فکر امنیت خودشه و نه اجرای بجای قوانین و بازگردوندن آرامش و امنیت. به جای اتکا و تشخیص و منطق، سمت ساده ترین و غلط ترین نتیجه کشیده شد. بدون اعتماد به نفس، اقتدار پلیس تنها یک نقاب تو خالیه. کسی که یونیفرم پلیس رو به تن داره باید بدونه هر تصمیم او در چشم مردم نمادی از کل سیستمه. لباس پلیس فقط پوشش ساده نیست، نماد اعتماد عمومی، عدالت و امنیته. افسر پلیس باید بدونه که حرمت یونیفرم فراتر از جایگاه فردی اونه. احترام به اون یعنی احترام به مردمی که امنیتشون رو به اون سپردن. وقتی افسر پلیس ما بدون دقت و شتاب زده عمل میکنه، نه تنها به فرد مقابل بلکه به حرمت یونیفرم خودش هم بی‌اعتنایی کرده و به کل سیستم آسیب میزنه. این لباس به فرد تعلق نداره بلکه به مردمی تعلق داره که امنیت خودشونو به اون سپردن. در دموکراسی لباس پلیس باید یادآور خدمت و فروتنی باشه و نه ابزاری برای برتری جویی و تحکم. قدرت پلیس برای حمایت از مردمه، نه نمایش زور. اما وقتی افسر بدون دلیل موجه و تحقیق دستبند میزنه و فردی رو بازداشت میکنه، این قدرت به ابزار تحقیر تبدیل میشه. در ماجرای ما نه نیازی به کنترل بود و نه نیاز به دستبند، چون اصلا چاقویی در میون نبود. در عوض وسیله‌ای شد برای ایجاد ترس و بی‌اعتباری. سوء استفاده از قدرت جامعه رو از مسیر امنیت به سمت بی‌اعتمادی میکشونه. پلیس باید بدونه که هر بار دست به ابزار قدرت ببره، نگاه صدها چشم ناظر بر اوست. قدرت اگر بدون عدالت به کار بره، نه تنها از قانون پاسداری نمیکنه بلکه پایه‌های اون رو هم سست میکنه.